السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. هموطنان عزیز، امیدوارم که همه کس خوب و سلامت هستند. امروز انشاءالله مراجعت میکنیم به مردم شریف نیکنات. من پیگیری دارم نوارهای معنویات پنجکند را، مردم نیکنات را، آنها رفته مجبور دارم که با ضد من ویدیو کنم. احسن و آفرین، این کار ادامه دهین. اونجا گپاتون ما گوش کردم، این گپی اینقدر سخت نیست، سخت‌تر گپ زنین. دشنام و حقارت محمد تقی اجازت داد. همون گفتگوی خودم از همتان خواهش میکنم که اویلوی هم برآمدن نوار کنین بر ضد من این را اجازت میدهم. انشاءالله رحمان یگان فکر نکنین که بعد این نواراتون که شما خودتون رو افتاده حس نکنین، گویا که فردا بعد انشاءالله رحمان آزادی ما چقدر در روی محمد تقیف نگاه میکنیم. این فکرایی نکنیتون. شما آن وقت بخشش هم برای من نپرسیتون. من همه شما میفهمم. انشاءالله رحمان همه شما بخشیدگی هستین و یگان فکر نکنین که من یعنی برای شما نفرت دارم، برای شما یگان کینه دارم. هرگز نه، والله قسم هرگز نه. من همه مردم نیکنات را دوست میدارم. اینها بگذار تمام مردم نیکنات را بر ضد من گردانم که من از این راهی که انتخاب کردم راه حق است. من هرگز و هرگز دست نخواهم کشید. انشاءالله روزی پیروزی، روزی واخوردن، روزی همدیگر را در آغوش گرفتن همدیگان عزیزم نیکناتی ها خیلی نزدیک است. انشاءالله رحمان این توده افباش با سرداری امام علی رحمانوف سرنگون خواهند شد. بار دیگر تکرار میکنم که وقت از آنه که نوار میکنیتون بر ضد من تمام میگپ اجازت است. هم میگپ گوین. اینها آنقدر تلخ کفن که میروند همین مردم نیکنات بر ضد من میگردانند. استاد عظیم الله حفظتان کنه، بهترین شخصی، حالی کم گپ زدید بر ضد من. انشاءالله روزی با دیدار همدیگر رسیدن خیلی نزدیک است. استاد شما هم دعوت کنید بچه های بر ضد من نوار کنن. این توده افباش روزی ساعتاشون کم موندگی است. ما حتما آزاد میشویم. ما همه کسا انشاءالله رحمان تاجیکستان را آباد میکنیم. البته دولتی که نو میبیاد وای آباد میکنن، نه اینکه مردم، نه اینکه روی رنگ این چاپلوسا یا رنگ این بیناموس و بشرف ها مردم نیکنات مجبور کنی و هزار سامان جمع کنی و راه را اسفل کنی و از نام امام علی رحمانوف باز کنی که با تشبوسی امام علی شریف و رحمانوف یعنی دهه نیکنات آباد شد گفته. و همین خاطر من راه افتادن نیستم. این گپاتون کم است. من خواهش میکنم که همه مردم نیکنات تمامتون برآمده اویلوی بر ضد من نوار کنید. من همه شما رو میفهمم. من حتی یک کلمه گپ بر ضد شما نمیگویم و من خرسند هستم که دیگر منطقه ها فکر میکنن که این آدم کی باشد. باید این رو حتما فهمیم که این آدم کیست. یعنی اینو معرفی کردستن. من خیلی خوشحالم. الکی در دهه کلالی 7 نفر در تماس برآمدن، در دهه پنجوری 4 نفر در تماس برآمدن. آنها برآمدن گفتن که برادر ما شما خوب میشناسیم و شما در راه حق هستید، ما در حق شما دعا میگوییم. به همین خاطر این کاراتون نمیگذارد. تمام مردم نیکنات را بر ضد من گردونین که شما الکی شکست خوردگین. یک نفر حالی که من تاجیکستان بر نگشتگم، از دور من حالی صحبت کردستم. حالا روزی واردی تاجیکستان شدن شما چیکار کنید؟ شما حتی خانه درتان پرتفته فرار میکنیدان، از وطن به وطن میشویدان، ظالمای پلید. و همه خاطر
ادامه دهین کاراتون. ادامه دهین. من خیلی خرسند هستم. باری دیگر تکرار میکنم برادرها و دیگر شخصایی که کلانسال هستند، می توانید دشنام حقارت رنگ همین ظالم ها ما اجازه دادم. همین کار حتما کنیدون. وقتی که شما رو مجبور میکنن که بر ضد من نوار کنین، یگان که نگوید که من نمیکنم، کنید. بر ضد من نوار کنید، بر ضد من چیزی یعنی از زبانتان آمد گوین. هموطنان عزیز خاموش نیستین، برای آنکه اینها در ترس و هراس هستند که میروند یک دهه‌ای که تمام مردم آسایشته زندگی دارند، فقیرانه بسیاریشان سبحان الله کمبغل هستند، آنها رو مجبور میکنند که بر ضد محمد تقایف نوار کنند. همتون نوار کنید، تمام موسفیدای برایتان بر ضد من. انشاءالله رحمان من همه شما رو همین زمان بخشیدگی هم. فقط فکر نکنید که بعد همه ویدیوهای کردن شاید شما گشته گوش کنین و رو افتاده شوین که ما وزید محمد تقایف گپای بد زدیم. یعنی یک خیلی آدم خوابش نمیبرد البته، ولی این کارها همش اجازت است بر ضد من. شما می توانید آشکار چیز خواهشتان چیزی همون دلتان میگوید بر ضد من گپ زنید. پیروزی نزدیک است. من همه شما رو دوست می‌دارم. انشاءالله رحمان این توده افباشه که ما رو به همین روزا آورده رسانیدن. در دهه ما حد نیمی جوان مردا در مهاجرت هستند. اگر یعنی آزادی و آبادی می بود اون مردم زن و فرزنداشون پرتفته هجرت نمی کردن. به همین خاطر هوشیار باشتون. با برادرایی که در تماس هستیم صحبت میکنیم، گپای گفتگیم فراموش نکنیدتان. بر ضد ظالم آنقدر باید مکارانه مبارزه بود که اینها بزانو زنند. روزی بزانو زدن اینها خیلی نزدیک است. من امید دارم که این مادر به خطاها به هیچ مقصدشان نخواهند رسید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.